بی‌نظیر. تا حالا غذای افغان امتحان کردین؟ امروز میخوایم با هم بریم یه غذا از کشور دوست و همسایه عزیزمون افغانستان با هم امتحان کنیم. بزن بریم. اسم این غذا کچیری قروت یا کیچیری قروته. من همینجا از تمام افغان‌های عزیز عذرخواهی میکنم اگه اشتباهی توی دستور تهیه‌اش داشتم یا توی تلفظ همین کچیری قروت. حتما منو اصلاح کنیم، برام کامنت بذارید. گوگل دیدم، یوتیوب دیدم، تیک تاک دیدم، همه رو دیدم و به این رسیپی که الان میخوام براتون درست کنم رسیدم. امیدوارم که بتونم حق مطلب رو ادا کنم. من عکس این غذا رو توی اینستاگرام دیدم که یکی از دوستام خورده بود، عکسشو گذاشته بود. از همون موقع احساس کردم که خیلی میتونه غذای خوشمزه‌ای باشه. بیسش با ماش و برنج آشیه که خب من برنج آشی نداشتم، برنج معمولی استفاده کردم و اینی که در کنارش متوجه شدم که هم میتونی خالی بخوری، همینی که با گوشت قلقلی، همینی که گوشت قلقلی با لپه که یه حالت قیمه بشه. حالا من دارم اول پس اون گوشت قلقلیشو درست میکنم، بعد بریم سراغ بقیه چیزاش. گوشتمونو با پیاز رنده شده، ادویه مخلوط، یک مقدار تخم گیشنیز، زردچوبه، نمک و فلفل، اینا رو حسابی با هم ورز میدیم و توپ توپی درستشون میکنیم. یه نکته آشپزی هم بهتون بگم، من فقط خودم موقعی که همچین کارایی میخوام بکنم دستکش آشپزی دستم میکنم و حتی توی رستوران هم شما لازم نیست که دستکش آشپزی دستتون کنید. بگین چرا؟ به خاطر اینی که سازمان بهداشت گفته که وقتی شما دستکش دستتون نمی کنین، مثلا من تو پرت که کار میکردم هر 20 دقیقه یه زنگی رو میزدن که ما باید میرفتیم دستمون رو میشستیم، یا اینی که حالا هر کدوم از رستوران ها قانون خودشونو دارن، ولی قطعا تو یک ساعت شما چندین بار دستتون رو میشورین. ولی وقتی که دستکش دستتونه، چون احساس میکنین منتالی که دستکش دارین، با این همه کار میکنین. یعنی یهو من دیدم که طرف توی رستوران 4-5 ساعت این دستکش دستشه، خب، و به مرغ دست زده، به گوشت دست زده، به سبزیجات دست زده و چون فکر میکنه دستکش دستشه دیگه خیلی تمیزه. نه، الان میگن که خود این دستکش میکروب خیلی بیشتری رو نسبت به اون دست داره و اینی که تو وقتی که دستتو بشوری دستت کاملا تمیزه و هیچ مشکلی برای غذا ایجاد نمیکنه. حالا غذایی هم که پخته میشه و کیک و کلوچه و کوکی و اینام که بماند، اونا جای خودشو داره که اصلا هنگام پخت اگه میکروبی چیزی هم باشه میره. خب این گوشته حسابی الان منسجم شد، توپای کوچولو کوچولو ازش در میارم تا بریم سرخش کنیم. دارو قلقلی میکنم میذارم اینجا. یه چیزی که این غذا خیلی منو جذب کرد این بودش که برنجش که گفتم آشی باید باشه، با ماش که میپزه یه جوری حالت مثلا شفته طور میشه. خب برای همین من خیلی خوشم اومد، چون من کلا عاشق برنجی هم که یه ذره حالت شفته داشته باشه. یعنی میرم شمال اصلا کیف میکنم. حالا شما اگه دوست نداشتین میتونین که نذارین به اون حالت برسه. یه چیزی میخوام از افغانهای عزیز بهتون بگم که تو این دفعه که اومده بودم انگلیس، خب یه اتفاقی برام افتاد که حالا بعداً شاید راجبش حرف بزنم، ولی الان فقط میخوام بگم که یه لطف و محبتی من از یک خانوم افغان دیدم و انقدر ایشون این کار رو با عشق انجام داد، یه کار خیلی بزرگی انجام داد که مثلا پیش بریتیشا که بودم اونا انجام ندادن، ایرانی ها انجام ندادن و ایشون انجام داد و واقعا اصلا گفتم که چه آدمای نازنینی هستن. خلاصه خواستم بگم که خیلی مردم نازنینی هستین و من که همیشه خوبی دیدم ازشون. حالا بریم غذاشون هم درست کنیم ببینیم که چی عذاب در میاد. یه غذای دیگه هم دارن که اونم همیشه برادرم میگه خیلی خوشمزه است. حالا یه بار بعد برم اونم تست کنم بعد براتون درست کنم. یه مقدار روغن میریزیم توی تابه، گوش قلقلی ها رو توش تفت میدیم.
قلقلیا انقدر که دیگه سرخ شد در میاریم. حالا میریم سراغ درست کردن سس قیمه. پیازامونو خورد میکنیم. توی تابه روغن میریزیم. پیازمونو که خورد کردیم بهش اضافه میکنیم. یکم هم زردچوبه میزنم. یه مقدارم سیر اضافه میکنم. پیازمون که طلایی شد رو بهش اضافه میکنیم و تفت میدیم. بعد ادویه هامونو میزنیم، آب اضافه میکنیم و لپه. من لپه رو قبلش پختم چون لپه های اینجا خیلی دیرپزه، خیلی خیلی وحشتناک. آب جوش رو بهش اضافه میکنم. نمک، فلفل، تخم گیشنیز و یه کوچولو ادویه مخلوط. لپه رو بهش اضافه میکنم. خب حالا گوش قلقلیامونو بهش اضافه میکنم. میذارم اینا همشون با هم یه جایی بیفته. میگم تو بعضی از رسیپی‌ها لپه نداشت، فقط گوش قلقلی بود و اون سسه، ولی تو بعضیاش لپه داشت. برای همین من گفتم که حجت رو تمام کنم، هم سسه رو درست کنم، هم گوش قلقلی، هم لپه. ببینیم چی میشه. اینو میذاریم جا بیفته. بریم سراغ برنج و ماش. خورشتمون داره میپزه، میریم سراغ ماش و برنج. یه مقدار روغن میریزیم، پیازامونو توش تفت میدیم، زردچوبه. من خیلی عاشق سفرم. خب حالا اونایی هم که منو فالو دارن تو این سالا میدونن که خیلی جاها رو رفتم دیدم، ولی واقعا وقتی فکر میکنی از کشورهای اطراف بیشتر سمت دبی و ترکیه و اینا رفتیم دیدیم. حالا درسته که شرایط اجتماعی و اینا گاهی کشورهای دیگه یه ذره سخت بود نمیتونستیم بریم، ولی واقعا کاش آدم همینجوری میتونست شروع کنه. اینجا که ایرانه اینجوری هی دایره وار بره همه جا رو بگرده، فرهنگا رو ببینه. مخصوصا خب کشورهای همسایه احتمالاً خیلی چیزای مشترک با هم داریم دیگه، برای همین خیلی باحال میشه. ادویه‌های دیگه‌مون هم اضافه میکنیم، مثل تخم گیشنیز و ادویه مخلوط هم که از من جدا نمیشه دیگه، ارثیه پدرمه. میکشه ما رو غذا با بدون ادویه مخلوط درست کنیم. فلفل و نمک هم وقتی که ماش رو ریختم میذارم بهش اضافه میکنم. ماش هم گذاشتم خیس خورده بهش اضافه میکنم. آها راستی تو بعضی از رسیپی‌ها تو این مرحله به برنج و ماش یه ذرم شیویل اضافه میکردن، تو بعضیا نه. و من سعی کردم که هرچی رو که اضافه میکردن اضافه کنم، چیزی از قلم نندازم. حتما برام کامنت بذارین عزیزان دل، منو از اشتباه در بیارین و کسایی هم که دوست داشته باشن و بخوام بپزن بلد نباشن با دقت درست کنن. ماشو اضافه میکنم، آبو اضافه میکنیم،
به ماش میذاریم. ماش تقریبا یه ذره از نیم پز بیشتر بشه. بعد بهش برنج رو اضافه میکنیم. خب ماشمون نیم پز شد. حالا بهش برنج رو اضافه میکنم و آب. یه کوچولو هم شیوید به خاطر اینکه شک دارم. نمک میذارم بپزه. برای سسشم کشکو که با آب یه ذره مخلوط کردم حل شده با ماست و یه ذره سیر قاطی میکنیم. خیلی به نظرم چیز باحالی بشه. نمیدونم، ایده‌ای ندارم، ولی ترکیباتش که باحاله. یه تستی بکنم. یه ذره مزه کشکه با ماسته اوکی شده، خیلی زیاد نیست. سیرم که عالی. منتظرم حاضرش زودتر. خب غذای ما آماده شد. همینجوری که بافتشون میبینین باید همینجوری یه ذره شفته باشه. البته خودشون که خیلی از این شفته تر بودا، یعنی باید خیلی بیشتر از این شفته باشه، چون که گفتم با برنج آشیه. حالا دیگه من اینطوری درست کردم. خب آماده شد. همون جوری که دیدین اون مخلوط سس رو ریختم، بعد روش روغن داغ ریختم، اینجوری شد. عطر و بوش که خیلی باحاله. برم امتحان کنم. یه تیکه گوش قلقلی رو تیکه کنم بریم بخوریم که اصلا دیگه طاقت ندارم. بی نظیر. صبر کنیم. ببین عجب باحال شد این مخلوط کشکه و اینا. یه ذرم از این بریزم. اصلا به نظر من که با همین لپه و گوشت خیلی خوبه. ببین عالی شد، بی نظیر. واقعا درست کنید. ببین با اینی که 3 تا بخش مختلف داره این خورش در باید درست کنی، برنج جدا، اون سس هم که کاری نداره، ولی واقعا ارزشش رو داره و من حتی برای مهمونی ها پیشنهاد میدم. حالا اگم واقعا خب ما خیلی دوست نداریم این بافت شفته و این جوری رو دیگه بچسبه به هم، شما دونتر بردارین. بی نظیر. تامزاپ. بسیار قوی. واقعا عالی بود. افغان‌های عزیزم چه غذای باحالی دارین. دمتون گرم. بازم از این غذاها داشتین برام پیشنهاد بدین. خیلی خوشمزه و اصلا رفرشینگ بود. خیلی حال کردم. ایرادی هم اگه بود منو عفو کنید. ممنون که ویدیو رو دیدین. خیلی دوستتون دارم.